سلام همه زندگی، سلام امام حسین من. سلام همه زندگی، سلام امام حسین من. سلام عزیز فاطمه، سلام عشق امام حسن. السلام علی الحسین، نوکرت رو بگیر تو بغل حسین. میدونم بدم ولی میدونی تو رو دوست دارم حداقل حسین. آقا هر کاری بگی میکنم، با خیال تو زندگی میکنم. واسه من همیشه بزرگی کن، گاهی وقتا که بچگی میکنم. آقا حسین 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 حسین، تو زندگی می حسین. حسین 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 حسین، دوست قدیمی حسین. سلام پناه خستگی، سلام رفیق با مرام. سلام آقای مهربون، سلام دلیل گریه ها. من دلم به شما خوشه، به یه دوستی که داره وفا خوشه. به یه مشهد و به نجف خوشه، به زیارت کرب و بلا خوشه. آقا عشق پای علم باشم، همیشه سر خانه کرم باشم. نه 3 روز 1 سال توی راحتم، تا که 40 تو حرم باشم. آقا حسین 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 حسین، تو زندگی می حسین. حسین